با سلام دوستان، امروز هم در خدمتتونیم با یک پرچمدار جدید و یک مدل دیگر. برند دیو مدل 1411 و 1412 اس. اول برنامه رو براتون توضیح میدم. حالت اول حالت اکنومی یا اقتصادی که 3 ساعت و 10 دقیقه است. برنامه طولانیه، برای کشور اروپایی، دمای آب پایینه ولی شستشوی موتور بسیار بالاه. برنامه بعدی حالت گلسه که 2 ساعت و 10 دقیقه است. سرعت موتور کمه و باعث میشه که خط و خش ایجاد نشه. برنامه بعدی 1 ساعت و 30 دقیقه یا برنامه 90 دقیقه برنامه خوبیه. برنامه بعدی برنامه 30 دقیقه شستشو یا راپید، برنامه‌ای که برای ظروفی که اصلا کثیف نیستن استفاده میشه. برنامه بعدی حالت میوه شور پرواش یا حالت شستشوی اولیه دستگاه داره. برنامه بعدی برنامه اوتوه که یه برنامه استانداردیه، 2 ساعت و 30 دقیقه زمانشه. خود دستگاه انتخاب میکنه زمان رو با توجه به کثیفی. برنامه بعدی برنامه اینتنسیو که دما در بالاترین حالت ممکنه، یعنی حدود 90 درجه و بیشترین آسیب رو وارد میکنه. برنامه بعدی حالت نرماله که 3 ساعته. این دستگاه به علت داشتن جت پمپ ضعیف دارای برنامه‌های بلند مدت نسبت به برندهای دیگه، به خاطر اینکه ظرفا تمیز بشه. حالا میریم سراغ اختلاف 1411 و 1412 اس. 1411 2 سبد داره اما 1412 اس 3 سبد داره. اما سبد بالاش به علت اینکه پروانه تعبیه شده در قسمت بالا بسیار کوچیکه، شستشوی خیلی خوبی رو نداره. پس اختلاف زیادی بین این دو مدل نیست. یک حالت 1/2 شور داره که زمان رو کم میکنه. یه حالت هالف لود، دکمه هالف لود داره که پایینیه، زمان رو تنظیم میکنه. زمان شروع به کار دستگاه بعد از استارت اون ساعتی که تنظیم کرده شروع به کار میکنه. برنامه اگر این دو دکمه رو با هم بیارید علامت قفل فعال میشه. برنامه چراغ بعدی که هست، چراغ جل دهنده، چراغ بعدی چراغ نمک و این حالتیه که در اون شما میتونید حالت پلاس نام داره، باعث میشه که خشکونتون رو میتونید زیاد و کم کنید یا بیشتر کنید که ظرفا بیشتر خشک بشن. یه علامت شیر آب هم داره که اون حالتی که آب بست است. در خدمتتون هستیم از دپارتمان تخصصی شهر ظرفشویی.